برادر هرکس شوق قتل دور داره اینجا باید پیش قتل ندارم آنها جای نیه بیاری عارف آزاد را یعنی پانچ بلای تو کر بلای خوش نصیبه یعنی سعی که برایشون قتل مدرس باشه نفسه خالی Deniz brother. Deniz Jesse. Deniz English. Deniz English. This is short again. He comes right in. Any short. Any short. بیست و سه نمبر اسمت الله خوش نصیب کدام موتورسیکلته؟ موتورسیکل 15 فارسیش ساده دیگه یک چیزه اسمت الله 23 نمبر اسمت الله خلاص سعید کی باشد برادر 680 نمبر زهرا 680 نمبر زهرا خوش نصیب نمبر زهرا خوش نصیب سياسة 18 نمبر زهرا حسين علي نكسر فهيمة ظاهري خالد 815 نمبر يوسف علي خالد علي سينا 92 نمبر خالد سليمان شاه 637 سليمان شاه خالد 224 جمعه خان خالد 800 روزهای کسر دنیا زهرا 680 جارب اول نیجی اولنا تیکت کسر اسمت الله 23 نمبر اسمت الله 23 نمبر این بودک برادرها از شاهین برگیم دویمنا لطفش فرایشم بود سینش کسر دنامی ایسا پرچون والا بسیار خوب 628 این خوندش برای دیگه دفعه آقای برای دیگه دفعه برادرها کسته 7 دنه موتورسیکل 3 دنه 4 دنه موتورسیکل ساده 25 4 دنه 25 ساده 1 دنه سلفی شتارت 5 میشه
ششم و هفتم که است دو دانه 70. هوندا 70. هوندا 70 تیکیتش هم 1000. آدرس هم بله کرانی رود شاهین بارگین سنتر. از حسین آباد کم بالاتر، از شوکت استاب کم تاتر. دور سیوم شد. دور سوم شد. بیایید ما در خدمت شما برادر. تشکر. بابیش هم بگیره. بسم الله الرحمن الرحیم. اول نه خوش نصیب زهراگونه. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای علی خوش نصیبی دوم. سیوم نه خوش نصیبه.